مسئله 1-2. این مسئله میگه که برآیند دو تا بردار V1 به اضافه V1 به V1 و V2 رو که تحت عنوان بردار V برابر V1 به اضافه V2 بیان میشه پیدا بکنید. پس برآیند بردار V1 و بردارهای V1 و V2 رو میخواد و همینطور زاویه بردار برآیند رو با محور X میگه که به دست بیارید. حالا میگه که به صورت گرافیکی و به صورت ریاضی هم حسابش بکنید. گرافیکش خب تقریبا مشخصه، به همچین شکلی خواهد بود برآیند بردار، اما به صورت ریاضی اگر بخوایم حسابش بکنیم بایستی از این روش استفاده کنیم. میایم بردار V1 رو تجزیهش میکنیم به مؤلفه های افقی و مؤلفه عمودیش. یعنی اگر من این زاویه تتا رو پیدا بکنم، تانژانت تتا میشه ضلع مقابل به مجاور، پس زاویه تتا میشه تانژانت معکوس 3/4 که برابر با 36/86 خواهد بود. خب محور افقی، مؤلفه افقی این بردار V1 میشه 10 تا کوسینوس تتا و مؤلفه عمودیش میشود 10 تا سینوس تتا. بردار V2 رو هم تجزیهش بکنیم. بردار V2 هم وقتی تجزیه بشه به مؤلفه عمودی و مؤلفه افقی، مؤلفه افقیش میشه 12 تا، با توجه به اینکه این زاویه 60 درجه هست میشه 12 تا کوسینوس 60 درجه و مؤلفه عمودیش هم میشه 12 تا سینوس 60 درجه. خب حالا میتونیم مؤلفه های افقی و عمودی این دوتا بردارها رو با هم جمع کنیم. برای مؤلفه افقی ما یه دونه 10 تا کوسینوس تتا داریم، پس بذارم Vx برابر با 10 تا کوسینوس 36/86 درجه در جهت مثبت. یه 12 تا کوسینوس 60 درجه هم در جهت منفی داریم، پس منهای 12 تا کوسینوس 60 درجه در جهت منفی. اینجوری میتونیم Vx رو پیدا بکنیم. من حساب میکنم مقدارش رو، میشه 10 ضرب در کوسینوس 36/86 منهای با 12 ضرب در کوسینوس 60 درجه، مقدار Vx میشود 2. خب Vy رو حساب کنیم. Vy یه دونه 10 تا سینوس 60 درجه سینوس تتا داره، 10 تا سینوس 36/86 داره، در جهت مثبت یه دونه 12 تا سینوس 60 درجه هم داره و میتونیم Vy رو هم اینجا حساب کنیم مقدارش رو 10 ضرب در سینوس 36/86 به اضافه 12 ضرب در سینوس 60 درجه، مقدارش میشه 16/14. خب پس ما الان یه بردار داریم که مؤلفه Xش هست 2 و مؤلفه عمودیش هست 16/14. بین این دوتا میتونیم یه برآیند بگیریم. برآیند این دوتا بردار یا بردار V کل میشود رادیکال 2 به توان 2 به اضافه 16/14 به توان 2. مقدارش رو حساب کنم من، 2 به توان 2 به اضافه 16/14 به توان 2 رادیکال ازش بگیریم میشه 16/52. ضمناً زاویهش رو با محور X خواسته، یعنی این تتا رو خواسته تتای X. تتای X میشود تانژانت معکوس خب ضلع مقابل رو که داریم چقدر 16/14 به ضلع مجاورمون هم که هست 2. میتونیم از این رابطه تتا رو پیدا کنیم، یعنی بایستی 16/14 تقسیم بر 2 میشه 8.2 ازش تانژانت معکوس بگیریم. زاویهش میشود 83 درجه. یعنی برآیند این دوتا مقدار نیروی V1 و V2 یک برداری میشه تقریبا به این شکل که مقدارش هست 16/52 و زاویهش هم با محور افق میشود 83 درجه.